سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم با همدیگه گیاهانی رو بررسی کنیم که در درمان کلسترول بالا و کاهش فشار خون نقش مهمی دارند. کلسترول برای هر سلول در بدن لازمه و در بسیاری از هورمون‌ها موجوده، ولی این وضعیت به معنی مفید بودن کلسترول بالا نیست. یعنی کلسترول بالا از سطح کافی میتونه برای بدن مضر باشه. در آزمایشات خون دو مورد هست که مورد توجه و دومی LDL هستش. HDL که به عنوان کلسترول خوب شناخته میشه و LDL که به عنوان کلسترول بد شناخته میشه با حمل کلسترول به بافت‌ها منجر به انباشته شدن اون در دیواره سرخرگ‌ها میشن. همینطور روش‌های خانگی و گیاهی زیر در درمان و کاهش کلسترول بالا نقش موثری دارند. خوردن روزی 2 قاشق روغن پسته پرس سرد به طور ناشتا میتونه تأثیر بسزایی در کاهش کلسترول داشته باشه. همینطور خوردن سوپ عدس بدون روغن 2 یا 3 بار در هفته در متعادل نگه داشتن کلسترول و از سوی دیگر در کنترل فشار خون به شما کمک خواهد کرد. همینطور مصرف کنگر فرنگی، هویج، سیر و پیاز میتونه باعث کاهش کلسترول بشه. میتونید پیاز رو له کرده و با مخلوط کردن 1 قاشق چایخوری عسل در آب از آن روزانه یک بار از این ترکیب بنوشید. همینطور نوشیدن دمنوش گیاهی چای سبز، زنجبیل، رزماری، میوه گل رز و آویشه تأثیر بسیار مثبتی بر روی کلسترول خون داره. نوشیدن روزانه 1 یا 2 فنجان چای سبز یکی از ساده ترین روش ها برای کاهش کلسترول بد در خونه. همینطور فلفل سبز و زنجبیل، رزماری و فلفل قرمز نیز بسیار مؤثر هستند. همینطور خشکبار و از جمله فندق خام، گردو و بادام در کاهش تدریجی کلسترول بد نقش بسیار مهمی ایفا می‌کنند. همینطور مصرف هسته انگور و یا گرد آن نیز از خاصیت کاهش کلسترول بالا برخورداره. هر شب قبل از خواب میتونید 2 عدد گردو رو در 1 لیوان آب قرار داده و صبح پس از بیدار شدن آب آن را نوشیده و گردوی آن را بخورید. این روش باعث کاهش کلسترول ظرف مدت کوتاهی می شود. همینطور مخلوط 1 قاشق مرباخوری سرکه سیب ارگانیک که با آب ترکیب شده و نوشیدن آن در طول روز میتونه نقش موثری در کاهش کلسترول خون داشته باشه. اما مواردی هم هست که افراد مبتلا به کلسترول بالا باید به اون توجه کنن. کسانی که از کلسترول بالا شکایت میکنن در راستای مشورت پزشک معالج مجبور به مصرف داروهای استاتین هستند. همینطور مصرف داروی استاتین کلسترول تأثیری بر کلسترول داخل مواد غذایی که در هر وعده مصرف میشه نداره. داروهای پایین آورنده کلسترول خون مانع از ترشح کلسترول تولید شده توسط کبد میشوند. یعنی منجر به تولید کم کلسترول در کبد میشه و بر روی کلسترول مواد غذایی مصرفی ما هیچ نوع تأثیر پایین آورنده ای نداره. رو مواد غذایی حاوی کلسترول بالا و انواع دسرها حاوی قند بالا باید به اندازه مصرف بشه. به رغم مصرف دارو باید رژیم غذایی پیشنهاد شده رو هم رعایت کرد. همینطور باید به یاد داشته باشید که داروهای کاهش کلسترول موجود در خون رو پایین نمیاره و یا تجزیه نمی کنند. کار این داروها تنها اینه که به کبد فرمان تولید کم کلسترول رو صادر می کنند. همینطور انواع قرص گیاهی کاهنده چربی خون باعث کمک به این بیماران میشه. استفاده از داروی گیاهی برای چربی خون در کنار مراعات غذایی گاهی میتونه معجزه بکنه و نتیجه شگفت انگیزی رو به همراه داشته باشه. قرص‌های ضد چربی خون یکی از قوی‌ترین اشکال داروهای گیاهی به شمار میرن. ترکیبی از گیاهان دارویی کاهنده چربی خون در 1 قرص کوچک میتونه تا حد زیادی کمک کننده باشه و به روند درمان سرعت بهبود ببخشه. برخی از محبوبترین و بهترین قرص‌های گیاهی چربی خون عبارتند از قرص گیاهی چربی خون آنتوم که حاوی عصاره ریشه و گل کاسنی، برگ شاتره و لیمو امونیه. همینطور قرص آترومباریج حاوی عصاره برگ کنگر فرنگی می باشه
کپسول گیاهی چربی خون لیپوهیپرا حاوی تخم خرفه، برگ شوید، برگ کنگر فرنگی، زرشک و تخم شنبلیله می باشه. همینطور مصرف قرص‌های محتوای شوید و پودر سیر گارسین نقش مهمی در کاهش کلسترول بدن داره. همینطور عرقیجات یکی از راحت‌ترین و محبوب‌ترین شکل دارو برای پایین آوردن چربی خون به حساب میان. اولین شربت 8 عرق با خواص گوناگون و عوارض کمی گیاهی برای کاهش چربی خونه. این شربت درمانگر از گیاهان دارویی نظیر عرق شوید، زنیان، سیر، کاسنی، شاهتره، مرزه، جعفری و گشنیز ساخته شده. از عرقیجات درمان کننده چربی خون میتونیم به موارد زیر هم اشاره کنیم: عرق شاهتره، عرق کاسنی، عرق خارشتور و عرق خارمریم. همینطور اگه قصد دارید به طور سریع چربی خون خودتون رو کم بکنید، برای این کار میتونید داروهای گیاهی و مواد غذایی طبیعی رو ترکیب کرده و استفاده کنید. اولیش آب سوماق هست. سوماق به هر شکلی که استفاده بشه برای درمان چربی خون و کبد بسیار مفیده. همینطور سیر که نوع خام آن اثرات درمانی فراوانی داره. همینطور استفاده از دمنوش ها مثل دمنوش های دم کرده آویشن، دم کرده برگ کاسنی، دم کرده زنیان و عناب و دم کرده خارمریم و شوید میتونه کلسترول خونتون رو به سرعت پایین بیاره. همینطور باید یادآوری کنیم که مهمترین چیز در درمان چربی خون نخست تغییر شیوه زندگی و سپس استفاده از هر گونه داروی گیاهی می باشه. بنابراین اولین کاری که باید انجام بدید اینه که سعی کنید در یک باشگاه ورزشی ثبت نام کرده و یا اگه براتون مقدور هست میتونید هر روز پیاده روی های طولانی انجام بدید. قدم بعدی انتخاب یک رژیم غذایی پرفیبر و کم چربه و قدم نهایی استفاده از داروهای گیاهی به اشکال مختلف که در این ویدیو برای شما شرح دادیم. دوستان عزیز، امیدواریم که از تماشای این ویدیو استفاده لازم رو کرده باشید. لطفاً ویدیو رو لایک کنید، اونو با دوستان خودتون هم سهیم بشید و همینطور میتونید از ویدیوهای دیگر ما هم دیدن بکنید و فراموش نکنید که زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که از ویدیوهای ما دیدن میکنید. شاد و سلامت باشید.